38 سال تجربه، تلاش و عاشقانه کوشیدن پیشینه غرورانگیز است برای گروه صنعتی خاور که با بهره‌گیری از توان فنی، دانش و فناوری مجموعه شرکت‌های خویش توانایی خود را در تولید انواع کامیون و ارائه خدمات پس از فروش به ملت بزرگ ایران عرضه نموده است. تولید سالانه 15,000 دستگاه کامیون و حضور بیش از 150,000 دستگاه انواع کامیون‌های بنز در گستره جاده‌های ایران بازتابی است از توانمندی گروه صنعتی خاور. گستردگی فعالیت‌ها گروه صنعتی خاور را ناگزیر از ایجاد شرکت‌هایی نموده است که فرایند تلاش آنها در قالب بزرگترین مجموعه تولید کامیون در خاورمیانه تبلور یافته است. آشنایی با این مجموعه شناخت بهتر گروه صنعتی خاور را میسر می‌سازد. محور اصلی این گروه کارخانه کامیونسازی خاور است با وسعتی معادل 120,000 متر مربع و دارا بودن تأسیسات مدرن و ماشینالات پیشرفته که در سال 1343 عملیات احداث آن در منطقه یافت‌آباد تهران آغاز شده و 2 سال بعد با تولید بسیار محدود بهره برداری از آن آغاز کرد. بازخوانی پیشینه خاور گویای این حقیقت است که اندیشه تولید کامیون با ابتدایی ترین روش های مونتاژ از ژرفای کارگاهی کوچک در حوالی خیابان قزوین و در خلال سالهای 38 و 39 تبلور یافت. اراده پولادین و دستهای پرتوان صنعتگر ایرانی سبب گردید تا نخستین گام‌ها در مسیر ساخت کامیون‌های بنز تحت امتیاز شرکت دایملر بنز آلمان راهی به سوی موفقیت بگشاید. با گذشت زمان و با تغییر مکان کارخانه به ماشینالات جدید تجهیز گردید و بدین زمینه تولید انواع کامیون در کارخانه خاور تحقق یافت. کارخانه خاور همینک با تولید بالغ بر 30 نوع کامیون و در اختیار داشتن سهمی معادل 70% تولید کامیون در کشور نقشی انکارناپذیر در راه سازندگی، توسعه و رشد اقتصادی جمهوری اسلامی ایران ایفا می نماید. به گونه‌ای که امروز پس از گذشت 38 سال کارخانه خاور به عنوان قدیمی ترین کارخانه تولید کامیون در خاورمیانه و به لحاظ نوگرایی و توجه به دانش روز در مقام مدرن ترین و بزرگترین کارخانه تولید انواع کامیون‌های سبک، نیمه سنگین، سنگین و تریلی کش در منطقه شهرتی جهانی به دست آورده است.
به گزاف نگفته ایم اگر بگوییم قلب صنعت خودروسازی در شرکت بزرگ ایدم می‌تپد. ایدم بزرگترین و مدرن‌ترین تولید کننده موتورهای دیزلی در خاورمیانه میباشد که با سود جستن از نیروهای کارآمد و متخصص و به کارگیری جدیدترین یافته‌های فنی، تأمین نیازهای صنعت خودروسازی کشور در زمینه موتورهای دیزلی انواع کامیون، مینیبوس و اتوبوس را به چه همت خویش قرار داده است. کارخانه ایدم تولید جدیدترین موتورهای مرسدس بنز را با دارا بودن بالاترین قدرت گشتاوری در برنامه‌های آتی خود دارد که این نشانه است از پویایی روز به روز این قطب عظیم صنعت خودروسازی کشور. فنرسازی خاور با ظرفیت اولیه تولید 3000 تن انواع فنر فعالیت خود را آغاز نمود که این ظرفیت همینک به 6000 تن افزایش یافته است. هرچند هدف اولیه تأمین انواع فنر برای کامیون‌های خاور بوده است، لیکن با برنامه‌ریزی‌های انجام یافته فنرهای تخت انواع خودروهای سواری، اتوبوس، مینیبوس و کامیون در شرکت فنرسازی خاور تولید می‌گردد. اجرای پروژه‌های تولید میل تعادل، میل پیچشی، نبرد تسمه و میل گرد در فنرسازی خاور، آن هم در آینده نزدیک، تأثیرات شگرف خود را در راستای تأمین نیازهای داخلی و صرفه‌جویی ارزی بروز خواهد داد. شرکت تعمیر خودروهای تولید گروه صنعتی خاور بر اساس تصمیمات مدیریتی و اخذ مجوزهای لازم و با هدف تازه‌ای مبنی بر تولید گاردان انواع خودروهای سبک و سنگین از سال 1375 با عنوان شرکت تولید قطعات خاور فعالیت جدید خود را آغاز کرد. به وجود توافقنامه‌ای با شرکت GWB آلمان مقدمات انتقال فناوری ساخت گاردان به جمهوری اسلامی ایران فراهم گردیده است. با تحقق این مهم، صرفه‌جویی‌های قابل توجه ارزی و تأمین نیازهای صنعت خودروسازی کشور به عنوان نخستین دستاوردهای دوره جدید فعالیت‌های شرکت تولید قطعات خاور ترقی خواهد شد. شرکت گسترش وسایل خودرو آسیا در سال 1373 با مشارکت گروه صنعتی خاور و بخش خصوصی با هدف مشارکت در امر خودکفایی و تولید قطعات انواع خودرو تأسیس کرد.
حاضر این شرکت مبادرت به تولید انواع قطعات خودروهای سبک و سنگین شامل کاسه چرخ، قطعات شاسی، قطعات مجموعه تعلیق و محور نموده و با توجه به کاربرد برخی از انواع کامیون‌های سنگین در کشورهای خارج پیش بینی می شود صدور این قطعات در برنامه‌های آتی شرکت آسیا قرار گیرد. ساخت محور برای خودروهای سنگین دلیل پیدایش شرکت محور خودرو در سال 1361 گردید. این شرکت که 40% از سهامش متعلق به گروه صنعتی خاور بوده و در حال حاضر به امر خرید و منتاژ CKD کامیون‌ها مبادرت می‌نماید، در آینده نزدیک با در اختیار گرفتن تکنولوژی ساخت محور به عنوان یکی از مهمترین پروژه‌های خودکفایی صنعت خودروسازی به شمار خواهد رفت و ضمن تأمین نیازهای داخلی گامی مؤثر در مسیر صرفه‌جویی‌های ارزی برخواهد داشت. تاپ سرویس نامی دیرآشنا برای مردمان شهر ما به سال 1352 جهت فروش و خدمات پس از فروش محصولات کارخانه ایران خودرو تأسیس کرد. این مرکز که پس از پیروزی انقلاب اسلامی به مالکیت بنیاد مستضعفان و جانبازان درآمده بود، از بهمن ماه سال 1371 تحت پوشش گروه صنعتی خاور قرار گرفت. تاپ سرویس با دارا بودن 12 نمایندگی مجاز در سراسر کشور، فعالیت نوین خویش را بر مبنای تعمیر خودروهای سواری بنز و تأمین قطعات و ارائه آموزش‌های تعمیر و نگهداری سواری‌های مرسدس بنز پایه‌ریزی نموده است. سیاست‌های تعیین شده در آینده نزدیک تعداد تعمیرگاه‌های تاپ سرویس به 30 نمایندگی در سراسر کشور افزایش خواهد یافت. همه این سازندگی، همه این تولید باید که حمایت شود. باید که به نیروی پرتوان پشتیبانی گردند. نیرویی که یارای تأمین نیازهای اولیه گروه را به نیکی دارا باشد. و گواه چنین می‌کند. شرکت گواه به عنوان عضوی برجسته از خانواده گروه صنعتی خاور که پیشینه فعالیتش سابقه‌ای 30 ساله دارد، مسئولیت مهم تأمین قطعات یدکی کامیون‌های بنز، بازاریابی جهانی برای فروش قطعات تولید شده کامیون و تغذیه و سرویس بیش از 64 نمایندگی تعمیرگاهی و فروشگاهی را عهده‌دار است. گواه با ایجاد مراکز خدمات فروشگاهی و تعمیرگاهی در سراسر کشور می‌کوشد تا دارندگان محصولات خاور در هر نقطه‌ای از گستره ایران زمین را زیر چتر حمایتی خود گیرند. ارائه گارانتی و عرضه خدمات تعمیراتی و تأمین کلیه قطعات در نمایندگی‌های فروش موجب گردیده تا خریداران و دارندگان تولیدات گروه صنعتی خاور با اطمینان خاطر و آرامش خیال سفر نمایند.
تحقق اهدافی چنین ستاد مستلزم آن است تا ستادی برخوردار از نیروهای کارآمد و سیستمی رایانه‌ای به خدمت گرفته شوند تا گواه توان آن یابد که آنچه را به عنوان وظیفه‌ای خطیر بر عهده گرفته است به سرمنزل مقصود رساند. هر قطعه در بعد ورود به انبار ثبت رایانه‌ای شده، سپس قطعه ورودی کدگذاری فنی شده و در محل ویژه خود قرار می‌گیرد. بدین ترتیب دستیابی به هر قطعه به سهولت میسر گردیده و در کمترین زمان ممکن میتوان اطلاعات آماری مورد نیاز را از کامپیوتر استخراج کرد. تعمیرگاه‌های گواه اعم از تعمیرگاه مرکزی و نمایندگی‌های تعمیرگاهی به عنوان مجهزترین تعمیرگاه‌های کامیون‌های بنز در خاورمیانه با در اختیار داشتن کاراترین تکنیسیان‌ها و مدرن‌ترین دستگاه‌ها و ادوات تعمیراتی ضمن عرضه خدمات تعمیراتی به مصرف کنندگان تولیدات خاور، وظیفه گارانتی خودروها و ارائه خدمات صحرایی به مردان پرتلاش جاده‌ها را بر عهده دارند. ارائه چنین خدماتی آن هم در پهنه‌ای به وسعت ایران که با هدف تأمین رضایت کامل دارندگان و مصرف کنندگان انواع کامیون‌های بنز تولید گروه صنعتی خاور انجام می‌پذیرد، بی گفتگو نیازمند آموزش مدام و مستمر کادرهای فنی و فروش می‌باشد. اینجا مرکز آموزش است، بخشی از دایره سرویس شرکت گواه، جایی که استادان و متخصصین ماهر عهدهدار آموزش پرسنل فنی و خدماتی گواه میباشند. در کلاس‌های مرکز آموزش ضمن تعلیم تئوری اصول فنی در زمینه تعمیرات، کارآموزان به طور عملی نیز تعمیر بخش‌های مختلف انواع کامیون‌های بنز را به صحیح‌ترین نحو فرا می‌گیرند. آموزش در گواه تنها به تربیت تکنیسیان خلاصه نمی شود. نیروهای بخش‌های ستادی نیز در این مرکز به گونه‌ای مدام تحت فراگیری شیوه‌های تازه به منظور بهینه‌سازی فعالیت‌های خویش قرار می‌گیرند. واحد تولید جک و اتاق بار کمپرسی یکی دیگر از مراکز فعالیتی شرکت گواه است که با همت و پشتکار صادقانه و مهارت‌های فنی پرسنل آن در راستای رفع یکی از نیازهای مبرم دارندگان کامیون‌های بنز خاور تلاشی چشمگیر دارد. دستیابی به اهدافی همچون استقلال اقتصادی و توسعه صنعتی با در نظر گرفتن شرایط اقتصادی کشور موجب گردید تا گروه صنعتی خاور با تغییر در نام و خط مشی شرکت خدمات فنی خاور، شرکتی نوین با نام شرکت طراحی و مهندسی خودروهای سنگین تأسیس نماید. این شرکت با هدف دستیابی به تکنولوژی طراحی و ساخت خودروهای سنگین بازارهای جهانی را نشانه گرفته است. تحقیقات کاربردی در صنایع خودروهای سنگین، مطالعات مهندسی مواد و کیفیت، ایجاد ارتباط و تبادل اطلاعات در سطح بین المللی، پژوهش در زمینه یکسانسازی قطعات خودروهای سنگین و نهایتاً ساخت آن در داخل کشور با استفاده از امکانات بالقوه از مهمترین اهداف این شرکت به شمار می‌روند. سرمایه‌گذاری برای توسعه ساخت قطعات منفصله در داخل کشور، افزایش قدرت و سرعت کامیون‌ها از طریق مدرنیزه کردن آنها، برنامه‌ریزی برای تولید انواع کامیون‌های سبک و خودروهای جدید ون با هدف ساخت خودروهای تجاری با توناژ زیر 6 تن و گسترش و هدایت تولید به سوی ساخت کامیون‌های فوق سنگین و نسل جدید کامیون‌های بنز، به ویژه کشنده‌های 2635 و 1935 از جمله اهداف مشخص شده کارخانجات کامیونسازی خاور به شمار می‌روند.
تولید نیکوی اندیشه های مدیران، دانش و تخصص مهندسان و جد و جهد کارگران کوشا و پرتوان آینده‌ای غرورانگیز را پدید آورده است که حاصلش تابناکی بیش از پیش نام خاور بر تارک صنعت سنگین کشور است. خاور، پیر تجربه، برنای دانش و تکنولوژی.